گوشی‌های 2 سال پیش وانپلاس جزو بهترین گوشی‌های بازار بودن، اما قیمتش حدود 2/3 تا 3/4 بهترین پرچمدارهای بازار بود. اما این رویه عوض شده؟ آخر این ویدیو میفهمیم. این ویدیوی آنباکس و بررسی جدیدترین پرچمدارهای وانپلاس، یعنی وانپلاس 9 و 9 پروه. سلام اکومکس، چطورید؟ حضوری هستم و خوش اومدید به ویدیوی امروز. ویدیوی امروز همونطور که گفتم ویدیوی آنباکس و بررسی دو تا گوشی جدید وانپلاس، یعنی وانپلاس 9 و وانپلاس 9 پرو. اما قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنیم ممنونتون میشم که این ویدیو رو لایک کنید، چون خیلی به من انرژی میده و اگر به موضوعات موبایلی علاقه دارید میتونید عضو سوشال های من، یعنی هم اینستاگرام و هم یوتیوب بشید. راستی میتونید زنگوله رو هم روشن کنید تا هر وقت که من یه ویدیو جدید گذاشتم مطلع بشید. دیگه حرفی نمونه، بریم سراغ ویدیو. خب همین دیروز پیش پاتون بودش که وانپلاس یه ایونت گذاشت و از این دوتا گوشی، یعنی وانپلاس 9 و نسخه پروی اون رونمایی کرد. این گوشی ها جدیدترین پرچمدارهای وانپلاس هستن، اولین پرچمدارهای 2022 که وانپلاس هستن که برخلاف گذشته اونقدر هم ارزون نیستن. وانپلاس 9 730 و وانپلاس 9 پرو $1070 قیمت دارن. البته وانپلاس هنوز داره تا حدی اون سبک قدیمیش رو ادامه میده، اینکه حالا کلی امکانات بذاره تو گوشی‌هاش و اونا رو با قیمت کمتری بفروشه. درسته که $1070 قیمت زیادیه، عدد زیادیه، ولی خب از اون ور کلی ویژگی‌های جذاب همین گوشی‌ها دارن. مثلا نسخه پرو که گرون‌تر از اون یکی هم هست و خب درسته که گرونه، $1070 اصلا عدد کمی نیستش، ولی خب اینم باید توجه داشته باشید که این عدد واسه نسخه 256 گیگ رم 12 وانپلاس پروه. ولی S21 پلاس $1000 قیمتشه. برای چه حافظه‌ای؟ برای حافظه 128 گیگ حافظه داخلی و 8 گیگ رم. بریم سراغ خود گوشی و مشخصاتش. بخش اول طراحی. وانپلاس 9 ها خیلی شبیه گوشی‌های شیائومی و اپو هستن. در جلو یه نمایشگر با حاشیه‌های کم وجود داره، دوربین سلفی توی یه حفره اون بالا سمت چپه. در پشت هم یه مستطیل به صورت عمودی وجود داره که لنزهای دوربین توش قرار دارن. بخش دوم نمایشگر وانپلاس 9 یه نمایشگر 6.55 اینچیه، امولد تخت 1080 120 هرتزیه و از اون ور نمایشگر وانپلاس 9 پرو یه نمایشگر امولد 6.7 اینچی 1440 یکم خمیده 120 هرتزیه از نوع LTPO یه نوعی جدید تقریبا از نمایشگرهاست که عملکرد خیلی بهتری داره و مصرفش هم کمتره. هر دو این نمایشگرها استاندارد HDR10 پلاس دارن و رنگ‌ها رو خیلی دقیق نشون میدن. البته نسخه پرو رنگ‌ها رو دقیق‌تر نشون میده، چون یه نمایشگر 10 بیتیه 1 میلیارد رنگ میتونه درست کنه و خب طیف رنگ گسترده‌تری رو میتونه به شما ارائه بده. نهایت روشنایی هر دو نمایشگر هم واقعا زیاده و توی نور روز و زیر نور مستقیم خورشید هیچ مشکلی براشون ایجاد نمیکنه. رفرش ریت هم ثابت نیست و بسته به اپی که توش هستید از 1 تا 120 تغییر میکنه. بخش بعدی بخش دوربینه. وانپلاس 9 3 و وانپلاس 9 پرو 4 تا دوربین داره. البته یه جورایی دوربین سوم هر کدوم بلا استفاده است. دوربین اصلی یه حسگر 48 مگاپیکسلیه که لنز واید داره. دوربین دوم یه حسگر 50 مگاپیکسلیه و لنزش اولترا وایده. دوربین سوم که گفتم به درد نمیخوره تقریبا، یه دوربین مونوکروم 2 مگاپیکسلیه که تنها کاری که میکنه اینه که بتونه عکسای سیاه‌سفید مثلا بهتری بگیره. قراره که عکساش بهتر باشن، ولی خب به نظر من اینجوری نیست. مثلا این عکس‌ها رو نگاه کنید، چپیه با فیلتر مونوی اپ دوربین گرفته شده که تنها جایی برای فعال کردن دوربین مونوکروم، و عکس سمت راست با استفاده از نرم افزارهای ادیت سیاه‌سفید شده. من که خودم راستیه رو ترجیح میدم. شما چطور؟ تو کامنت برام بنویسید. به هر حال اینا سنسورها و دوربین‌های مشترک دو تا نسخه عادی و پرو بودن، اما علاوه بر اینها نسخه پرو دو تا حسگر دیگه داره، یه دونه دوربین و یه دونه میکروفون. دوربین چهارم حسگر 8 مگاپیکسلی که لنز تله داره و میتونه به صورت اپتیکال و بدون افت کیفیت تا 3.3 برابر بزرگ نمایی کنه. اون میکروفون هم برای اینه که یک صدا رو از روبرو بهتر ضبط کنه و دو نویزهای محیط رو تا حدی کمتر کنه. اینا مشخصات دوربین روی کاغذ بود،
در واقعیت چی؟ دوربین اصلی عکسای خوبی میگیره، رنگ‌ها به واقعیت نزدیکن. با توجه به همکاری با هسلبلد توی دیسکریپشن براتون نوشتم عکس‌ها فوق‌العاده شارپن و همه چیز اوکی و در قامت یه پرچمداره. البته یه سری مشکلات هم داره، مثلا اینکه رنگ‌های گرم رو یه کوچولو سردتر و حالا بی‌رنگ‌تر نشون میده، مثلا قرمز و زرد و نارنجی یه ذره کم رنگ‌تر نشون میده. یه مشکل دیگه هم که داره اینه که هوش مصنوعی پردازنده یه جاهایی خیلی پت میزنه. احتمالاً با آپدیت‌های نرم افزاری درست بشه، اما شاید هم نشه. دوربین بعدی دوربین اولترا وایده. به جرئت میتونم بگم که دوربین اولترا واید این گوشی نه تنها خیلی نزدیک به دوربین اصلیه، بلکه بعضی وقتا حتی از دوربین اصلی هم بهتر میتونه عکس‌ها رو ثبت کنه. یه سنسور 5 مگاپیکسلی که نور بیشتری رو میتونه جذب کنه، که وایت بالانسش از دوربین اصلی بهتره و به خاطر همین دو تا فاکتور عکس‌ها و فیلماش چه توی نور روز و چه توی شب از دوربین اصلی این گوشی بهتره. یه جورایی بهترین دوربین اولترا وایدی که روی گوشی ها سواره. البته یه وقتای رنگ‌ها یکم پژمرده میشن که قابلیت HDR میتونه یکم کمک کنه. دوربین آخری دوربین تل است که خب ما دوربین‌های تله بهتری رو دیده بودیم، مثلا توی پیشل پرو پلاس، S20 اولترا، S21 اولترا که بزرگنمایی‌های اپتیکال 10 برابری دارن، ولی خب این گوشی تمرکزش روی زوم نبوده و خب یه سنسوری بودش که حالا باشه خوبه، یعنی کار راه انداز اوکیه، ولی خب بهترین نیستش. دوربین سلفی هم که دوربین تکیه و 16 مگاپیکسلیه. در مجموع سه تا به دوربین این گوشی ها فوق العاده است، یعنی خیلی خوبه، مخصوصا برای نسخه عادی که فقط $730 قیمتشه، اما توی نسخه پرو میتونست یه کمی بهتر بشه. بخش چهارم باتری و شارژ. توی هر دو دستگاه یه باتری 4500 میلی آمپری وجود داره. در اصل دو تا باتری 2250 که مجموعش میشه 4500. در مورد اینکه چرا دو تا باتری توی ویدیوهای قبلیم توضیح دادم، توی دیسکریپشن هم براتون نوشتم، میتونید اون رو مطالعه کنید. به هر حال به خاطر این دو تا شدن باتری شما میتونید گوشیتون رو با توان 65 وات شارژ کنید. 1 تا 100% تنها در 29 دقیقه. البته 0 تا 100ش 33 دقیقه است. در کل باتری میتونه به صورت سیمی تو حدود نیم ساعت با شارژر اصلی خود دستگاه شارژ بشه. یکی دیگه از تفاوت‌های نسخه عادی و نسخه پرو توی شارژ وایرلسه. اینجوری که توی نسخه پرو برای هر یه تیکه باتری یه پد شارژ وجود داره، ولی خب توی نسخه عادی کل گوشی یه پد شارژ وایرلس داره. به همین دلیل شما نسخه پرو رو میتونید با توان 50 واتی به صورت وایرلس شارژ کنید. البته برای اینکه گوشیتون رو به صورت وایرلس 50 واتی شارژ بکنید، باید شارژر مخصوص وانپلاس رو تهیه بکنید، چون که فقط با اونه که میتونه در این سرعت شارژ بشه، ولی خب با بقیه شارژرها حدوداً 15 واتی شارژ میشه. بخش بعدی نرم افزار و سخت افزاره که خب لازم گفتن نیستش که جدیدترین پردازنده اسنپ توی این گوشی هست، اسنپ 888 و خب رم این گوشی هم 8 یا 12 گیگابایت. نرم افزار این گوشی هم اندروید 11 به همراه رابط کاربری اکسیژن OS 11 که کلی توش قابلیت‌های شخصی سازی هست و جدای اون یه رابط کاربری خیلی هم ساده است. در نهایت میرسی به بخش جنبندی. هر دو گوشی‌های فوق‌العاده‌ای هم و نسبت به قیمتشون امکانات زیادی رو به کار برمی‌دن، مخصوصا نسخه عادی، ولی خب چه بخوایم چه نخوایم وانپلاس داره از اون شیوه قبلی و قدیمیش کم کم فاصله میگیره. کلا ولش نکرده، ولی خب هر ساله داره ازش دورتر میشه. اما خوشبختانه حداقل وانپلاس نمیاد قسمت‌های اصلی دستگاه رو حذف کنه تا اینکه قیمت رو کاهش بده. مثلا نمیاد بگه که من نگران محیط زیستم، شارژر از تو دستگاه حذف کنه. از اول درسته که هدفون نمیذاش، هند فری نمیذاش، ولی خب حداقل شارژر 65 وات رو توی جعبش گذاشته. یا اینکه نمیاد قسمت‌های اصلی دستگاه رو حذف کنه، مثلا نمیاد چه میدونم نمایشگر رو داغون کنه، دوربین رو داغون کنه، برای قیمت‌ها رو بیاره پایین، ولی خب میاد چیزای فرعی‌تر رو حذف میکنه. مثلا چون تو نسخه عادی شارژ وایرلس داری، ولی خب ضعیف‌تره، 50 وات نیست، 15 واته. ولی خب همونطور که گفتم چه بخوایم چه نخوایم گوشی‌های وانپلاس هم دارن کم کم گرونتر میشن، اما شما این امکاناتی که توی وانپلاس 9 میبینید و توی هیچ گوشی اندرویدی پیدا نمی‌کنید که با این قیمت بخواد عرضه بشه. همین چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و به کارتون اومده باشه. لایک و کامنت و شیر و سابسکرایب و فالو و زنگوله یادتون نره. اکومکس عاشقتونم و مثل همیشه میبینم.